کشت منو و کشت و پلیس. سلام بچه ها، خوش اومدید به این ویدیو. امروز میخوام توی این ویدیو با هم دیگه بریم بازی جی تی ای 3 نسخه دفینیتیو ادیشنشو یه گیم پلی بدیم، ببینیم چجوریه. و اینکه دیدم یه دو هفته تقریبا گذشته اینکه پستی در مورد گیم نذاشتم، ویدیویی در مورد گیم نداشتیم، به خاطر همین سری گفتم بریم سراغ گیم و گیممون عقب نیفته، کم نشه تو پیجمون. و اینکه بدون معطلی بریم و بیایم تا بریم مستقیم توی گیم و ببینیم چه خبره توی بازی. فعلا خب بچه ها، برگشتیم مستقیم. من بازی رو وا کردم دیگه، بریم محیط بازی رو ببینیم با هم دیگه، ببینیم چجوریه و اینکه دیگه صاف بریم توی بازی ببینیم گیم پلی بازی چجوریه. این نسخه الان توی دفینیتیو ادیشن لیبرتی شده، لیبرتی سیتی شده اسمش، ولی خب اصلش همون جی تی ای 3. و اینکه فکر میکنم اولین نسخه از جی تی ایه که به صورت سه بعدی شده. چون هیچ ماشینی من نمیتونم بگیرم. اولین جی تی ایه که سه بعدی شده، فکر میکنم اینجوریه. و فکر میکنم آنچنانی که باید بهش توجه نشد. این جی تی ای خیلی جی تی ایه درخشانی بود، داستان باحالی داشت، ولی خب پلیس بودیم، نکشیم پلیس حالا اول بازی بگیرتمون. داستان خیلی جالبی داشت، ولی خب ضعف شخصیتی که داشت نمیتونه صحبت بکنه شخصیت، که بعدن توی وای سیتی این مشکل رو حل کردن و توی وای سیتی تامی ورسیتی میتونه صحبت کنه. بودو یکم چقدر همش ون باید گیره موبیل، من نمیدونم چه وضعش آخرین چه وضعش. خلاصه که این محیط بازی هستش، گیم پلی بازیه و شهر رو میبینید، شهر لیبرتی سیتی هستش. حالا بعدن یه برنامه هم در مورد مقایسه نسخه جدید یا همون دفینیتیو ادیشن با نسخه اصلی قرار انجام بدم. اگر دوست دارید برای این پایین بنویسید حتما، اگر بازی های دیگه هم هست که علاقه دارید گیم پلیش رو ببینید. این ماشین اینجا چی کار میکنه؟ وایسا. اگه بازی هست گیم پلیش رو میخواید ببینید یا هرچی، برام این پایین بنویسید حتما ببینیم چجوریه. ماشینی نیست به اصطلاح، مثلا یه چیزی باشه که خیلی عجیب باشه نیست. نه خلاصه که این تغییر آنچنانی کرده، پس فکر کنم میخوام بگم نکرده، نه واقعا تغییر کرده، خیلی هم تغییر کرده این بازی. ولی خب من به شخص نسخه اصلیشو خیلی انگار بیشتر دوست داشتم نسبت به این. این یه جوری شده، یه آسمون رو نگاه کن، نمیدونم، خب شخصیه این قضیه. ولی خب اون اورجیناله، این یه بازیه. این باید بریم بالا، 15 تا چک پوینت داره. خیلی جالبه واقعا. آب بنام چیز بگیرم بچه ها، این مرحله هست یه دونه گیم کوچیکه، باید ببینم میتونه بریم بالا. خب پدر سلواتی الان یکشو گرفتیم بچه ها، یکشو گرفتیم، میریم واسه بعدی. دومی رو میگیریم و نمیتونیم بگیریم دومی رو، نمیره بالا این پدر سگ.
دست سگ نمیره بالا. خب بام شو بابا، مهم نیست، اعصابتون رو خرد نکنیم، حتی اعصاب خودم بیشتر زمین باشه. خلاصه که یه مقایسه هم میذاریم این با نسخه اصلی. اوه مردم بچه ها، یه مقایسه هم نمیادم بیرون پلشت، یه مقایسه هم میکنیم با نسخه اصلیش، اونم به زودی قرار میدیم توی کانال. و این که همین دیگه، چیز آنچنانی نداره به نظر من برای ارائه چیز جدیدی باشه. مثلا فکر نمی کنم بچه ها، یه مقدار چون دارم رکورد می کنم گیممونم خسته داره، به ثانیه نکشید آتیش گرفتن ترپی، گیممون خسته داره اجرا میشه، من اینجوری احساس میکنم. و اینکه چقدر بده، مثلا چیزی که اضافه شده توی این نسخه دفینیتیو همین رفلا هستش که ری تریسینگش میگن. و اوه که دو دنبال هم میخواد بده ببینم، اوه این هم داره میاد دنبال هم، این هم اومد دنبال هم، بکنم اینجا همه دشمن هم. اوه داشت میزد، داشت تیراندازی میکرد این نامونشون، خیلی هم عالی. در کل که امیدوارم خوشتون اومده باشه این برنامه، یه مرحله بود که ردش نکردم فعلا، امیدوارم که خوشتون اومده باشه از گیم پلی بازی در مقایسه با نسخه اصلی. خیلی تغییر داشته، تغییرهای اساسی این الان میترکه، با اینم بترکه در کنارش، چون نترکید واقعی نیست به نظرم، لاستیکشه بچه هاییم، ارو لاستیک پریدیم. اولاغ میبینی ترکیده یا وایسه داره بوم میزنه، بوغ بزن آفرین، بوغ بزن، ماشینو بگیرم بردارم ببرم. در مقایسه با نسخه اصلی خیلی تغییرات داشته، ولی خب میگم من به شخص نسخه اصلی خیلی دوست دارم. این جی تی ای یکی از اون جی تی ای هاست که واقعا آنچنان بهش توجه نشد، شاید خیلی جی تی ای چرا فقط چپ میکنه، مشکل داره یا من مشکل دارم، ماشین چپ میکنه، یا حضرت یا خدا یا خود خدا، خب کش منو، خب کش، خب پلیسش نگاه میکنه هیچ کاری نکرد، ولی جالبه واقعا، خیلی جالبه، بذار سگ واقعا نصبی میکرد، واقعا فشاری میکرد واقعا واقعا واقعا. حالا خودمون کم بدبختی داریم، هوا هم گرم شده، حالا یه میخواییم این بعد دیگه. اوه فکرم اومدم همون جایی که همه دنبال من، خودم بهونه دادم بهشون که بریزن سرم. خلاصه که این قبل از جی وای سیتی اومده این بازی، و یه برنامه واسه جی تی وای سیتی میسازیم، وای سیتی دفینیتیو البته، و یه برنامه هم سعی میکنم مقایسه اینا رو بذارم، مقایسه نسخه اورجینالش به همراه این نسخه دفینیتیو، که خب فکر میکنم چیز باحالیه که حالا اونایی که ندیدن این گیم و نسخه های اصلیشون رو یه مقایسه بکنم، ببینیم نسخه اصلیه بهتره یا این نسخه‌ای که بعد از سالها ازشون همه ماشینا بلا استثنا در جا چپ میکنه و کشت داره آتیش میگیره کاراکتر. خب بچه ها فکر میکنم تا اینجا دیگه کافی باشه، به حد کافی چرخ زدیم توی لیبرتی سیتی، و اینکه خیلی گرمم اینجا ببخشید،
بعد کافی چرخ زدیم تو لیبرتی سیتی و چیز خاص و جدیدی آنچنان توجه هم رو جلب نکرد، ولی خب گیمی هستش که شما میتونید بعد از مدت ها دوباره بشینید پاش بازی بکنید، واسه تون خیلی خاطرات تداعی میشه. من به شخصه دوست داشتم، خودم شروع کردم دارم بازی میکنم و اینکه در کل فکر میکنم حرفی واسه گفتن داشته باشه تا نسخه بعدی جی تی ای بیاد. و اینکه فکر میکنم خودش سیاست راکستاره که این کارو کرده تا یه مقدار اون بازیکونا رو اون طرفدارا رو راضی نگه داره تا نسخه بعدی جی تی ای بیاد. و اینکه رسما هم اعلام کرد نسخه بعدی در کار خواهد بود، نه در کار نباشه از کجا میخواد پول در بیاره 100%. و اینکه صحبتی نمیمونه، برام این پایین نظراتتون رو بنویسید اگر گیم میخواهید ببینید گیم پلیشو، یا اگر دوست دارید مقایسه کنیم یا هر چیزی، برام این پایین حتما بنویسید. لایک و سابسکرایب یادتون نره، با دوستاتون به اشتراک بذارید و اینکه مراقبت کنید. فعلاً.